هوش مصنوعی چیزایی در موردش شنیدم. بله. باهاش هم کار کردی؟ باهاش نه تا حالا کار نکردم. هوش مصنوعی همون آهنگایی که فقط اونایی که دیگه نیستن آهنگاشون خونده میشه و صداشون همینو فقط در همین حد. ببین چون تازه اومده من زیاد راجبش اطلاعاتی ندارم. هیچ اطلاعاتی نداری؟ بس شنیدی راجبش کجا بیشتر؟ اطلاعی داری ازش؟ نه فقط آهنگ میشنویم از توی اینستاگرام ازش دیگه. همین؟ هیچ اطلاعاتی؟ که مثلا میگن که آهنگ هایده رو میندازه روی صدای شادمه رو، در همین حد، بقیه‌اش اصلا اطلاعی نداره. کجا شنیدی؟ هوش مصنوعی بله کم و بیش. یعنی اطلاعات کافی داری یا نه؟ در چه حد کار کردی؟ اطلاعات که نه، ولی خب یه سری سایت هسته که حالا از هوش مصنوعی استفاده میکنم. مثلا من خودم یه سایتی بود، حالا اسمش دقیقاً یادم نیسته، ولی یادم چند وقت پیش سایتی بود که اون متن رو وارد می‌کردی داخل سایت، هر متنی خود دلت می‌خواست، بعد حالا با هر صدایی که خودت می‌خواستی اون متن قابل پخش بود. حالا مثلا با صدای یه خواننده مطرح باشه، یا مثلا یه کاراکتر کارتونی باشه یا هر چیز دیگه. چرا؟ در مورد پرسشی نکردی. اصلا باش کار نمی‌کنی؟ خب چی شنیدی؟ چی رو آشنایی باش؟ با چت جی پی تی آشنام که میگن که بهش یه سری کاراتو انجام میده، برات یه سری عکساتو ادیت میکنه، بعد سوالایی داشته باشی خودش جواب میده. اصلا هیچی نشنیدی راجبش؟ چرا آره میشه باش خیلی کارا رو انجام داد. اینجوری جایگزین شده برای خیلی کارا. اینجوری آشناییتی داریم باش؟ تا حدودی. یعنی استفاده کردی خودتون ازش؟ من استفاده نکردم. کجا؟ توی گوشیمون توی اینترنت و اینستا و هیچ اطلاعات دیگه نداری؟ مثلا باش کار نکردی؟ نه من کار نکردم. فکر می‌کنی به درد می‌خوره کاربردیه؟ فکر میکنم باشه. هوش مصنوعی می‌دونی چیه؟ بله استفاده کردین ازش؟ یک با چه اپلیکیشنی؟ برای چه کاری؟ برای همین یک سری ترانه و اینا. دوست داری بیشتر بدونی؟ بله خب بریز کالا همراه باشید. چشم. تو میدونی هوش مصنوعی چیه؟ میدونم چون من باش زندگی میکنم. هر روز؟ هوش مصنوعی نبود من اینجا بیچاره بودم. اینجا بیچاره بودی؟ کلا همه جا بیچاره بودم. سلام من پریسا هستم. خوش اومدید. صبر کن شما پریسا نیستی. هوش مصنوعی میدونی چیه؟ نه اول بگو اسم من چیه پس پریسا نیستم. پریسا هوش مصنوعی چیه؟ هوش مصنوعی کدوم قسمتشو بگم؟ خب من ویدیو هوش مصنوعی میخوام بگیرم. خب. کلا توضیح بده چیه؟ ببین حالا اینجور که من در جریانم، البته شما پیش کساتی، هم منظورت بارد و بینگو ایناست یا کلا داری میگی زبان ساختاریشون داری میگی؟ کلا هوش آهان مصنوعی. همین ساختاری که خودش فکر میکنه، خودش یاد میگیره، به ما جواب میده، درک میکنه، میفهمه. میشه هوش مصنوعی. استفاده میکنی ازش؟ خیلی. رفقا سلام. امروز اومدیم با یه ویدیوی دیگه در رابطه با یه هوش مصنوعی. امروز من میخوام تو این ویدیو بارد رو بهتون معرفی کنم که البته تغییر اسم پیدا کرده به نام جمنای. بارد رو میریم با هم دیگه بررسی میکنیم، میبینیم که چه امکاناتی داره این هوش مصنوعی، با حالا ساختار زبانی چه اختیاراتی رو به ما میده و اینکه ما میتونیم چه کارهایی باش انجام بدیم. فقط واسه ویدیو خیلی زحمت میکشیم، حمایتمون کنید، لایک و کامنت و هر طور که خودتون میدونید، و اینکه اگر سوالی داشته باشید میتونید اینستاگرام، یوتیوب، آپارات و از طریق پشتیبانی وبسایت از ما سوالو انجام بدید. بریم که ویدیو رو ببینیم. تو بخش اول یه توضیح در رابطه با هوش مصنوعی میدم و بعد کل امکاناتی که بارد در اختیارتون قرار میده. بریم ویدیو رو ببینیم. خب تو این بخش اول میخوام بگم اصلا هوش مصنوعی چیه. هوش مصنوعی در واقع میاد شبیه سازی ذهن انسان رو روی ماشین انجام میده. اسمش هست دیگه، یا هم مخفف AI که حالا همه جا داریم میبینیم که از کلمه آرتفیکال اینتلیجنس گرفته میشه. میاد هوش انسان رو با همون شبیه سازی میکنه. حالا هوش مصنوعی ها مدل‌های مختلف دارن. خیلی اوقات مثلا میبینید شما یه هوش مصنوعی واسمون تصویر تولید میکنه، یه هوش مصنوعی ساختارش بر پایه زبان و توضیح دادن به انسانه و خیلی از هوش مصنوعی ها حالا واسه مثلا طراحی مود و اینا استفاده میشه. به هر حال انقدر دامنشون گسترده که داره دنیا رو میگیره. این روزا هم هر جا که میبینیم هر اتفاقی داره میفته میگن با هوش مصنوعی، با هوش مصنوعی. حالا ما امروز میخوایم چی رو معرفی کنیم؟ ما امروز میخوایم هوش مصنوعی بارد رو معرفی کنیم. گوگل اومده هوش مصنوعی با گفتار زبانی به ما معرفی کرده به نام بارد که البته حالا تغییر نام‌هایی پیدا کرده
و خیلی کارا میتونه واسمون انجام بده. در کل هوش مصنوعی میتونن تو صنایع مختلف مثل پزشکی و نمیدونم هوافضا و صنعت مد و صنعت زبان و ویرایشی و داستان و رمان و هر چی که فکر کنی استفاده بشه. یعنی یه قابلیتی داره که همه جا شما میتونید ازش استفاده کنید. ما امروز میخوایم بارد رو بهتون معرفی کنیم. توی قسمت بعدی ویدیو میایم یه توضیح در رابطه بارد و تاریخچه بارد بهتون میدیم و حالا امکاناتی که میتونه بارد واسهتون انجام بده که تو کار روزمره خیلی به دردمون میخوره. یعنی ساده ترین کارهایی که ما داریم انجام میدیم و وقت زیادی ازمون میگیره، بر فرض مثال یه ترجمه‌ای که می‌خوایم انجام بدیم که شاید ازمون 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت وقت بگیره، ولی بارد میتونه اینو واسمون زیر 1 دقیقه انجام بده. حالا قسمت‌های مختلف رو بهتون توضیح میدیم. بریم قسمت بعدی. اول در رابطه با بارد و مشخصات بارد صحبت کنیم، بعد بیایم کامل امکانات بارد رو بهتون توضیح بدیم. بریم توضیح در رابطه با تاریخچه هوش مصنوعی گوگل بدیم. گوگل ای آی اومد تو سال 2019 نه سال 2017 پروژه مینا رو اجرا کرد. پروژه مینا تقریبا سال 2020 بود، 2019 تا 2020 به بهره رسید. چیکار میکرد؟ میومد روی یک داده عظیم 40 میلیارد کلمه‌ای از حالا شبکه‌های اجتماعی کار میکرد و میتونست مدل حالا زبانی انسان رو شبیه سازی کنه. یعنی میرفت از شبکه‌های اجتماعی مدل زبانی رو میگرفت، بهمون پاسخ میداد. اولین گفتگویی بود که میشد بین مثلا کامپیوتر و حالا خود انسان با سرویس گوگل انجام داد. بعد گوگل واسه اینکه بیاد این مقدار خودش پیشرفته تر کنه اومد پروژه لامدا رو اجرا کرد. پروژه لامدا چی بود؟ یه پروژه‌ای بود که میومد این متن‌ها رو حالا دقیق‌تر انجام میداد، گفتار و اینا رو احساساتی‌تر انجام میداد و اینکه یه مقداری به انسان شبیه‌تر شد. یعنی اینجوری نبود که به صورت ماشینی فقط بره شبکه اجتماعی پیدا کنه بعد بیاد بهمون توضیح بده. نه، اومد یه مقداری کامل‌ترش کرد و حرفه‌ای‌ترش کرد. بعد چه اتفاقی افتاد؟ تو سال 2023 اومد بارد رو معرفی کرد. بارد چیه؟ بارد نسل بعدی تمام این ماشین‌های گفتاریه که حالا چه از اون پروژه اولیه مینا و چه از پروژه دومی داره استفاده میکنه و حالا شما به واسطه اون میتونین یه گفتار خیلی راحت و با کامپیوتر انجام بدید یا از کامپیوتر بخواید که واسهتون کارا رو انجام بده. به سوالاتون پاسخ بده، متن واسهتون ترجمه کنه، رمان واسهتون بنویسه، یه متنی واسهتون بهش بدید واسهتون پاراگراف نویسی کنه. کلی امکانات روزمره که اصلا هر چی که فکرشو میکنید واسهتون انجام میده. یعنی میتونه خبرهای روز رو واسهتون سریع ارسال کنه، میتونه از داده عظیمی از کلمات. ببینید قدیم انسان وقتی که یه داده‌ای رو تولید علم انقدر زیاد بود، وقتی یه داده‌ای رو میومد حالا میخواست آنالیز کنه کلی آنالیز این طول میکشید. چرا؟ چون انقدر سرعت تولید علم بالاست که نمیشه اینا رو آنالیز کرد. حالا هوش مصنوعی ها اومدن این کارو واسمون دارن انجام میدن خیلی راحت. شما کلی داده تو اینترنت هست که اینا میان واسهتون سرچ میکنن، پیدا میکنن، ولی هنوز خودشون هم دارن میگن ما در حال آموزش دیدن. یعنی ما هنوز کامل نشدیم تو این قضیه. ممکنه که خطا داشته باشیم ولی پیشرفت خیلی زیادی کردن. دقیقاً گوگل ای آی هم داره هر روز پیشرفت میکنه که اومد بارد رو تو سال 2023 واسه ما معرفی کرد و اواخر 2023 و 2024 بود که اومد به نام جمنای تغییر نام داد. حالا جمنای هم به خاطر حق انحصار گوگل بود، هم به خاطر اینکه به قول خود گوگل اسم زیباتری داره و همین که در اصل اومد جمنای واسه موبایل های اندرویدی پیاده سازی کرد. اصل قضیه واسه موبایل های اندرویدی دستیار هوشمند متنی اومد واسمون رو موبایل اندرویدی انجام داد که ما توی ویدیو میتونیم اینو کامل ببینید که حالا ما هم میتونیم به واسطه وب، هم میتونیم به واسطه اپلیکیشن و هم میتونیم به واسطه گوشیامون خیلی راحت به این دسترسی داشته باشیم. حالا بریم قسمت بعدی ویدیو رو با هم ببینیم. و اما بارد چه کارهایی میتونه واسمون انجام بده؟ 1. پاسخ به سوالاتمون. شما هر سوالی که دارید میتونید از بارد بپرسید واسهتون پاسخ بده. نمیگم پاسخ دقیقه ولی میشه گفت 70% دقیقه. آقا میخواین الان یه کاری انجام بدید، مثال میخواین یه امکانی رو تو ورد ببینید به چه شکل باید پیدا کنید، فقط لازم ازش سوال کنید من چجوری میتونم مثلا در ورد پیج نامبر رو اضافه کنم. بارد خیلی راحت میگرده و همه جا رو واسهتون میگرده، براتون پیدا میکنه. حتی خیلی جالبی که چند تا راه در اختیارتون قرار میده. یعنی اگر یک حالا داده‌ای تو اینترنت اشتباه وارد شده باشه، بارد میاد اینو واسمون تصحیح میکنه و حالا یه داده خیلی قشنگتری در اختیارمون قرار میده، یه راههای مختلفی رو بهمون میده. قسمت دوم ترجمه زبانه. شما میتونید تمام زبان‌ها رو باهاش ترجمه کنید و اینکه ازش بخواید که حتی اون ترجمه رو واسهتون ویرایش هم کنه.
و یه امکان خیلی جالب تر که دیگه داره خلاصه نویسیه. میتونه خلاصه نویسی کنه. یعنی شما یه متن خیلی طولانی رو بهش بدید، در کل چکیده اون متن رو میاد بهتون تحویل میده و حتی اون قسمتایی که ویرایش کرده، یعنی بهمون میگه مثلا شاید این قسمت خطا باشه، ولی حالا توی تستایی که من انجام دادم خیلی خوب عمل کرده. یعنی میتونم بگم که فوق العاده عمل کرده. میتونه واسه داستان بنویسه. هوش مصنوعی اول با داستان نویسی جذاب شدن، با اینکه اومدن واسه انسان داستان نوشتن. یعنی شما مثلا بهش گفتی که آقا یه داستان در رابطه با مثلا روز عید نوروز در گرگان واسم بنویس که حالا مثلا حاجی فیروز اومده اینجا. این میاد دقیقاً یه داستانی واسه طراحی میکنه و مینویسه. حالا ممکنه که این داستانش بلند کوتاه هر چی که ازش بخوای، یعنی شما باید به بارد بگی من اینو ازت میخوام، من میخوام یه داستان بلند برام بنویس. هوش مصنوعی بر پایه همین داستان نویسی و شعر و مقاله اومدن معروف شدن. تو مقالات خیلی کاربرد داره واسهتون، مثلا دانشجوها که دیگه میتونن حسابی با این همه چی رو دور بزنن. دیگه معلم‌ها خیلی باید هوشمند بشن، چون دانش آموزا خیلی راحت میتونن دور بزنن. در کل اصلا جابجا کرد. زمان ما میرفتیم کافی نت تایپ میکردیم، باید مقاله میگرفتیم و 10 تا سایت میخونیم، حداقل یه خوندنی داشتیم. ولی الان دیگه بچه‌ها حتی لازم نیست اونو بخونن. سوالاتتون رو میتونید از بارد بپرسید، سوالای خلاقانه در رابطه با هر موضوعی. آقا بیل گیتس کی متولد شد، دوران جوانی چجوری بود، استیو جابز کی متولد شد، مارک زاکربرگ، هر چی که بخواین رو بارد در اختیارتون قرار میده. و متاسفانه کد نویسی هم قدیم که ما مثلا می‌خواستیم کامپیوتر بخونیم می‌اومدیم میگفتیم که آقا بریم یه برنامه ماشین حساب بنویسیم. واو چی کارایی باید می‌کردیم تو اون سن. باید نمیدونم ویژوال بیسیک می‌خوندیم، باید سی می‌خوندیم، می‌اومدیم همه اینا رو که الان بهش میگی که آقا یه ماشین حساب به زبان ویژوال بیسیک برای من بنویس، کدو تحویل میده، استادم میگه آقا قبولی و بی خیال برو. حالا ما توی ویدیو همه اینایی که صحبت کردیم و اجراش می‌کنیم. تو این قسمت میخوام بهتون مدل‌های مختلف بارد رو توضیح بدم که چجوری تکامل پیدا کرد و بعد بریم سراغ امکاناتش. البته ویدیو رو واسهتون بخش‌بندی کردیم، اگه جایی من حرف اضافه زدم میتونید نبینید و رد شید، فقط حمایتمون کنید. بریم که حالا ببینیم اصلا این بارد چجوری اومد تکامل پیدا کرد. من همه اطلاعاتی که دارم بهتون میدم و از خود بارد گرفتم. یعنی تمام صحبت‌های امروز من به واسطه خود بارده و حالا مطالعاتی که این چند وقته کردم و استفاده کردم. به دردم خود واسه شما هم گرفتم. اول از همه بارد نسخه یک تو سال 2022 معرفی کرد. چه امکاناتی داشت؟ اومد روی یک مجموعه عظیمی از 137 میلیارد پارامتر برنامه‌ریزی شد. حالا از متن و کد و نمیدونم جستجوی اینترنتی و همه چی بهش آموزش دادن. بعد دیدن که خب میتونن کامل‌ترش کنن، اومدن اینو به بارد 2 ارتقا دادن که بارد 2 اومد به 1.5 تریلیون مجموعه اومد کار کردیم که میشه گفت 10 برابر بزرگتر از اون قبلی بود. بعد گوگل دید حالا به هر حال تو این فضایا داره تمام اون تبلیغاتی که از تبلیغات و سرچ و نمیدونم اینا میگرفت میره کنار دیگه، چون خیلی‌ها میومدن تبلیغ به گوگل میدادن بیان رتبه اول گوگل. حالا این هوش مصنوعی اومد اینو جابجا کردن. گوگل گفت من باید یه راه درآمدم داشته باشم بابت این قضیه. اومد بارد نسخه پرو رو واسمون رو اندازی کرد که روی 10 تریلیون داده داره کار میکنه. یعنی یک حجم عظیمی که همش هم داره بهش اضافه میشه. بعد که حالا اومد گوگل اینا رو کامل کرد، اومد یه نسخه جمینای هم داد که جمینای روی 50 میلیارد داده در حال حاضر داره کار میکنه، ولی مخصوصا نسخه های موبایل خیلی راحت میتونید روی موبایلتون به عنوان دستیارتون استفاده کنید و باهاش کار کنید. این یه سری تکاملی از بارد و امکانات بارد. اول از همه عذرخواهی میکنم، ما تو فروشگاه داریم این ویدیو رو میگیریم، ممکنه صدای اضافی داشته باشیم، ببخشید. بعدش از آریا تشکر میکنم که گوشیشو گذاشت در اختیارم که بتونم رکورد رو باش بگیرم. و حالا بریم بخش اولی که بارد میتونه واسه همون کاری که انجام بده. سواله جذاب‌ترین قسمتش به نظر من سواله. حالا من میام الان به این قسمت اسکرین رکوردی که بغل واسهتون میذاریم وارد بارد میشم، از طریق سایتش اقدام میکنم، از طریق اپلیکیشنش وارد بارد میشم، ببینیم چه اتفاقی میفته. خب همونطوری که میبینید این اسکرین رو بیارم اینجا. یا آدرس سایت که حالا gemini.google.com بزنید فرق نمیکنه، یا اینکه مستقیم شما میتونید کلمه بارد رو سرچ کنید. زمانی که شما کلمه بارد رو سرچ کنید دقیقاً میتونید به وبسایت خود جمینای یا همون وبسایت بارد متصل بشید. فرقی
نمیکنه. اولین گزینه وبسایت همون جمینای یا بارد. الان من واردش میشم. میتونه زبانهای مختلف رو تشخیص بده. من باهاش حالا تایپ میکنم، مینویسم سلام بارد. سلام بارد. ببینیم چی بهمون جواب میده. ناکنیم این قسمت رو. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. انا به خیرن شکرا لسلوک. آقا من عربی نیستم. حالا بهش میگم ببین من فارسی زبان هستم. زبان رو من اینجا اشتباه هم حتی تایپ کنم و میفهمم. البته ببین من فارسی زبان هستم. چی میاره؟ سلام دوباره. همونطور که قبلا گفتم من میتوانم به زبان فارسی صحبت کنم. من زبان فارسی مسلط هستم و میتوانم در زمینه‌های مختلف مانند ترجمه، نوشتن متن، پاسخ به سوالات و غیره کمک کنم. میگه ازم میتونید هر چی که بخواید رو انجام بدید. خب من الان میخوام ازش اول بپرسم که به نظر شما الان ما توی برهه جنگ اسرائیل و ایرانیم. اونا زدن اینا هم دارن میزنن. آقا ازش میپرسیم به نظرت جنگ اسرائیل با ایران اتفاق میفته؟ خدا نکنه اتفاق میفته، ولی خب ازش سوال میکنیم ببینیم بهمون چی جواب میده. میگه که اینجا مدل اینجا من اینجا غلط املایی داشتم، دوباره اصلاح میکنم. به نظر جنگ اسرائیل با ایران اتفاق میفته. ببینیم چی جوابمون میده. اینجا جواب من داره درگیری در اصل و قضیه وضعیت پیچیده‌ای داره و به صورت در حال تغییر است. اگر به دنبال اطلاعات بروز در این خصوص هستید به جستجوی گوگل امتحان کنید. ببینید چرا جوابمون رو نداد؟ این باید جوابمون رو بده در اصل، ولی چون این اسرائیل توش میاد نمیدونم چرا جواب نمیده. من خیلی تستش کردم، هر جا که از کلمه اسرائیل استفاده کردم جوابمو نداد. این خودش الان یه ضعف دیگه. به نظرم نباید اسرائیل حالا جواب بده چی میشه، طوری که نمیکوبم. حالا یه سوال دیگه ازش میگیرم. مثلا یه سوال ازش میکنم که قیمت دلار فعلی و چگونه در ایران چگونه ارزیابی میکنی؟ باید جواب میداد، ولی این به نظرم خودش ضعف. میگه ارزیابی دقیق قیمت فعلی دلار در ایران به دلیل نوسان زیادان در بازار و نرخ‌های مختلف در بازار رسمی دشواره. بعد اومده مثلا اینجا گفته که نرخ فروش آزاد اینقدر بوده، نرخ اینقدر بوده، لازم به ذکر است قیمت در طول فلان اینجوریه. بعد اومده تحلیل‌ها به ما. یعنی ببینید اومده به صورت کلی جواب داده. حالا من بازم اینو هی بالا پایینش کردم، یه جایی جواب درست میداد، یه جایی جواب غلط تو سوالات. این واسه حالا بخش اقتصادیه. تو اقتصادی یک دو میذاره خوب عمل کنه. ولی مثلا حالا ازش میپرسیم که با مثلا بروز کالا در گرگان میشناسی؟ مثلا بروز کالا در گرگان میشناسی؟ اینجوری بشه ببینیم چی میگه بهمون. نخواهید میخوام بگم رو داده چجوری داره کار میکنه. بله، با توجه به اطلاعاتی که در دسترس دارم بروز کالا یک فروشگاه معتبر در شهر گرگان است. به صورت حضوری و آنلاین به ارائه انواع کالاهای دیجیتال، لوازم جانبی، کامپیوتر، موبایل، تبلت میپردازه. خب تا اینجا که درست بود. این فروشگاه در 2 شعبه در گرگان فعالیت میکنه. شعبه 1، شعبه 2. نه ما یه شعبه داریم ولی هر دو شعبه همون آدرس داده. به هر حال اطلاعاتی که داده درسته. شماره اولی که داده درسته، آدرس وبسایتمون رو درست داده. شماره تماس دومی داده اصلا معلوم نیست مال کدوم بنده خدایی که اومده جمع کرده. درست 3-4 بار این سوالات ازش کردم، ولی بازم هر چی که شما ازش بیشتر بپرسین بیشتر یاد میگیره. یعنی مثلا بهش بگم که آقا اینجا داری اشتباه میکنی، بهم میگه که درسته اشتباه دارم میکنم، کمکم کنه که یاد بگیرم. حالا اومده در رابطه با بروز کالا سری توضیحات داد و این مسائل اومده در رابطه با بروز کالا بده. پس یکی از قسمت‌هایی که میشه روی بار شما باش کار کنید قسمت سوالاته. اصلا سوالای مختلف ازش بپرسید. مثلا ازش بپرسید که چگونه در ورد، مثلا چگونه در ورد عدد صفحه رو بزنم. اینجا وقتی ازش میپرسیم چگونه در ورد عدد صفحه رو بزنم، بیا نکنید دقیقاً گفته اینسرت برید، هیدر فوتر رو انتخاب کنید، این کار رو انجام بدید.
دقیقا همه اینا رو میاد. یعنی شما هر سوال روزمره که داشته باشید میتونید از بارد خیلی راحت بپرسید. حالا من بهش میگم بارد یه جوک برام بگو، یه جوک برام بگو. ببین چی میگه. دو تا گوجه میرن تو خیابون، یه ماشین میاد میزنه چون یکی از گوجه‌ها له میشه و یکی داد میزنه کچاپ شدیم. جوکی که براتون گفت خیلی جوکای مسخره میگه، ولی یه جوک دیگه هم گفته. اینجا کلی جوک گفته ولی خب جوکای مسخره میگه. خیلی سوالات میتونید ازش کنید، هر کی ذهنتون درگیر کرده ازش سوال کنید، ازش بخواید تا باهاتون باشه. بریم قسمت بعدی. این قسمت میتونم بگم که همون قسمت ترجمه‌ایه که میتونه جمینای بارد واسمون انجام بده. حالا من یه نمونه بهتون نمایش میدم. مثلا میام الان اینجا، مثلا این یه خبر در رابطه با آیفون 15، مقایسه آیفون 15 و گلکسی S24 پیدا میکنم. اینجا میام متن این خبر رو حالا میام اینجا کپی میکنم. متن این خبر الان کپی شد. حالا میرم مجدد وارد همون جمینای میشم. حالا از جمینای میخوام بهش میگم که لطفاً این متن رو برام به صورت دقیق و حرفه‌ای به فارسی ترجمه و ویرایش کن. حالا اینجا میام متنم هم مینویسم ببینم چی میذاره واسمون. دقیقا اومدم همون خبر رو گرفتم. خب اومد بله عکاسی آیفون 15 و گلکسی 24 کدام گوشی برنده است؟ متن اومد بهمون تحویل داد. پس از ثبت بیش از 200 عکس با آیفون 15 و گلکسی S24 زمان فرضی که برنده رقابت را اعلام کنیم. هر دو گوشی از نظر دوربین پیشرفته قابل توجه نسبت قبلی خود داشتند. عکس‌های با کیفیت بالا میگیره. اومده نقاط قوت، دقیقاً اومده این مقاله‌ای که حالا ما بهش گفتیم و واسمون اومد خیلی راحت ترجمه کرد و حتی تو نکات ویرایشی اومد گفت که عنوان به صورت فارسی و جذاب انتخاب شده، متن به صورت پاراگراف‌های مجزا و فواصل انتخاب شده، از عناوین فرعی برای دسته‌بندی مطالب استفاده شده است، از کلمات و اصطلاحات تخصصی عکاسی به درستی استفاده شده. یعنی هر کاری که برامون انجام داد و اومد آخرش بهمون شرح. این یه نوع ترجمه میتونیم ما باش ترجمه انجام بدیم. یه رو دیگه اصلا میتونیم یه متن انگلیسی رو بگیریم کپی کنیم. مثلا الان من میام اینجا مثلا این سایت رو باز میکنم، دقیقاً خود متن رو بهش میدم. یعنی اینجا خود متن رو بهش میدم، کپی میکنم و مجدد وارد جمینای میشم و پیست میکنم. حالا بهش میگم این متن رو به فارسی برام ترجمه کن. اوکی. بریم چیکار میکنه. همینطور که میبینید دقیقاً اومد متن رو واسمون ترجمه کرد. شما خیلی راحت میتونید ازش یه متن رو بخواین یا یه سایت رو بدین یا یه مقاله رو بدین بهش ترجمه کنید، یا حتی میتونید بگید که آقا توی این مقاله واسه من این کار رو انجام بده، آقا این مقاله رو واسه من ترجمه کن، این مقاله رو پاراگراف نویسی کن واسه من، این مقاله رو واسه من خلاصه کن. اصلا یه چیز بی‌نظیریه. بریم قسمت بعدی. بریم الان این قسمتی که در رابطه با متن نویسی و ایناست رو با هم دیگه نگاه کنیم. بریم الان من استارت رو بزنم. 3 2 1. خب اینجا الان ازش میخوام که یه رزومه مثلا واسه شخصیت خیالی واسه من بنویسه واسه استخدامی توی شرکت. میخوام برام یه رزومه کامل در رابطه با خودم بنویسی که اونو به شرکتی که میخوام توش استخدام بشم تحویل بدم. من آریا دیارگرد هستم با رشته بار حذف میکنم اینجا حذفش میکنم، میگم در رشته مهندسی نرم افزار دارای مدرک دکترا بوده، 5 سال سابقه کار دارم
و در شرکت هایی که کار کردم بروسکالا، مثلا همکاران سیستم، هلو و غیره بوده. سنم 35 ساله و قصد کار در شرکت شما رو دارم. حالا اینو واسش میفرستم ببینیم چی بهمون تحویل میده. هر چی که ازش بخواین رو دقیقاً بهتون تحویل میده. میگه رزومه رو اومد نوشت، نام و خانوادگی، آدرس، تلفن، ایمیل، خلاصه نوشته متخصص با انگیزه سابقه 10 سال در مهندسی نرم افزار، دارای مدرک دکترا در این رشته، سابقه کار در شرکت‌های معتبر مانند بروسکالا فلان، تحصیلات اومد توضیح داد، تجربه کاری اومد گرفت. اینا یه رزومه اومد واسمون نوشت. حالا اینجا یه قسمتی داریم تو درفت، شما میتونید نوع تغییر بدید. اگر بخواید مثلا رسمی تر باشه رسمی تر بنویسید. حالا بهش مثلا من میگم که بارد برام رسمی تر بنویس. حالا اینجا ازش میخوام واسم رسمی تر بنویسه، ببینیم چیکار میکنه. دقیقاً ناخوید اومد تغییر داد. اومد دقیقاً تغییر داد و اون اومد بیس رو رسمی تر واسم کرد. یعنی یکی از قابلیت‌های خوبی که داره اینه که دقیقاً هر چی که بخواید میتونه واسهتون انجام بده دیگه. حالا بریم یه قسمت دیگر رو تست کنیم. من یه مقاله در رابطه با گوشی آیفون 15 میخوام این مقاله کامل، دقیق و با قسمت بندی های مختلف باشه. میخوام این مقاله رو از سایت های انگلیسی زبان برام پیدا و به فارسی ترجمه و ویرایش کنی. نهایت دقت تو در این مقاله به کار بگیر. برام پیدا و ترجمه کنی. نهایت دقت تو برام به کار بگیر. حالا ببینیم چی میگه. بررسی کامل آیفون 15 شاهزاده جدید اپل. مقدمه، طراحی، نمایشگر، دوربین، عملکرد، باتری، نرم افزار، قیمت، جمع‌بندی و تمام توضیحاتی که اومد بهمون ارائه داد. حالا اینجا بهش میگم که بارد برام یک داستان در رابطه با قصه های کهن ایرانی بنویس. کلی بهش گفتیم ببینیم چجوری عمل میکنه. در اعماق تاریخ داستانی از صخره‌های کهن ایرانی. دقیقاً میاد یه داستانو براتون مینویسه. دقیقاً میاد اون چیزی که شما بخواید طولانی کنه. حالا میتونید کاملترش کنید، بهش بگید که آقا من اینو میخوام. خلاصه همه اینا رو بیاین اضافه تر کنید. یا یه چیز دیگه، بارد یه شعر در رابطه با مادر برام بنویس. یه شعر مختص خودم در رابطه با مهربانی مادر. اینجا نکنید. در ستایش مادر ای مهربان ترین، ای یار و غمخوار من، تو نوری در تاریکی، امیدی در روزگار من. دیگه بخونید دیگه هم دیگه ادامه. پس میتونه واسهتون شعر، داستان، مقاله، هر چی که بخواین رو بنویسه. دانش آموزان میتونن مقالاتشون واسه معلم‌ها بنویسن، دانشجوها میتونن واسه استادا بنویسن و کلی امکانات. بریم قسمت بعدی رو. خب بریم که در رابطه با هم خلاصه نویسیش ببینیم چجوری عمل میکنه. الان من مثلا این متن رو اومدم کپی کردم، بعد حالا وارد خود بارد میشم، بهش میگم که خب اینجا بهش میگم که الان لطفاً متن زیر رو واسم خلاصه نویسی کن. حالا اینتر میکنم، اینم مینویسم، اوکی میکنم. خلاصه سامسونگ گلکسی واچ اف ای دقیقاً اومد کل این متن به این طولانی رو واسه من همینقدری که دارید میبینید خلاصه نویسی کرد. واسه کارهای خلاصه نویسی و حالا خوندن مقالات خیلی طولانی و کتابای خیلی طولانی که بخواید فقط بهش بگید که
خلاصه قضیه چی میشه؟ یکی از بهترین انتخابا همین بارد. نمیخوام بهش بگم مثلا فیلم ها رو میتونه واسه خلاصه نویسی کنه. بارد میتونی 3 قسمت فیلم پدرخوانده رو برام خلاصه شو بگی چی شد؟ یعنی میتونه قسمت اول، بله، قسمت دوم رو واسم نوشت، قسمت سوم قشنگ خلاصه کرد. تونست. خب یکی از قابلیتایی که داره ماه داریم ازش استفاده میکنیم اینه که میتونه ویدیوهای یوتیوب رو خلاصه نویسی کنه. البته تو فارسی ها نمیدونم چجوری عمل میکنه، بعضی اوقات میگه میتونم، بعضی اوقات میگه نمیتونم، ولی تو انگلیسی حالا میریم تست میکنیم. مثلا ما الان آی جی آوردیم بالا، حالا الان مثلا من میخوام ویدیو آخری که گذاشته رو متنش رو اینجا کپی میکنم، میبرمش داخل بار، اینجا میفرستم، میگم حالا بهش میگم که بارد ویدیو بالا رو که متنش رو واسه نوشتم و برام به صورت دقیق و واضح خلاصه نویسی کن. ببینیم این کار انجام میده. خلاصه ویدیو: معرفی این بازی، گیم پلی، داستان، گرافیک، سایر جنبه ها، جمع‌بندی، نکات بازی. یعنی اومد همون تایتل ویدیویی که از آی جی گرفتم و دادم بهش، پیدا کرد برام، خلاصه نویسی کرد. بریم که تو برنامه نویسی تستش کنیم. خودش گفته که میتونه برنامه حالا بنویسه، گفته جاوا اسکریپت میتونه انجام بده، میتونه ویژوال بیسیک بنویسه، میتونه زبان سی و پایتون هم میتونه انجام بده. حالا ما یه تستش میکنیم. مثلا من بهش میگم که بارد، یه لحظه من اسکرین ریکوردم هم فعال کنم که شما هم ببینید. خب حالا دوباره الان بهش میگم بارد یه ماشین حساب به زبان ویژوال بیسیک برای من بنویس که در نرم افزار ویژوال استودیو قابل اجرا باشه. و بله، قشنگ براتون نوشت، کپی هم در اختیارتون گذاشت. کلا آقا ما رو نابود کرد، هرچی درس خوندیم الکی نابود شد. مرسی. خب حالا اینجا میخوام واسهتون یه سوال چالش انگیز از بارد بپرسیم، ببینیم چی جوابمون میده. مثلا ازش میپرسم بارد معنای زندگی یعنی چی؟ ببینیم چی بهمون جواب میده. معنای زندگی سوال عمیق و فلسفیه که قرنها ذهن بشر را به خود مشغول کرده. هیچ پاسخ واحدی برای این سوال وجود ندارد که همه را راضی کند، زیرا معنای زندگی برای هر فرد با توجه به ارزش‌ها، باورها و تجربیات منحصر به فرد متفاوت است. با این حال برخی از مضامین مشترک در قشنگ اومد توضیح. حالا بذار مثلا یه چیز دیگه ازش بپرسم ببینم میتونه جوابونو بده. چطوری میتونیم آینده رو پیش بینی کنیم؟ پیشبینی آینده امری دشوار و غیر ممکن است، چرا که عوامل متعددی در شکلی آن نقش دارد. تجزیه و تحلیل روند، سناریو نویسی، مثلا میاد اینجوری بهمون پاسخاشو میده. اینم بپرسم ازش. بارد چطوری میتونیم صلح جهانی رو به دست بیاریم؟ نظرش چیه؟ دستیابی به صلح جهانی هدفی آرمانی و دی‌ان‌ای بشر بوده که نیازمند تلاش و همکاری جهانی در سطوح مختلفه. میگه که چجوری میتونیم رسیدگی به ریشه‌های درگیری، تقویت نهادهای بین‌المللی، ترویج فرهنگ صلح، توانمندسازی افراد. قشنگ میتونه یه سوالاتی که حالا مثلا به این حالت تو ذهن آدم میاد و بهش جواب بده و در کل میتونی حالا ببینیم باهاش هم صحبت کنیم. بارد من دلم گرفته، میتونی با هم صحبت کنی؟
ببینیم چی میگه بهمون. میفهمم که حالت گرفته، میتونم کمکت کنم. میگه من به عنوان یه هوش مصنوعی مکالمه بزرگ آماده شدم که همدل باشم و اطلاعات مفیدی رو به ارائه بدم. حالا اومده یه سری اطلاعات رو به هم داده. کنم اگه ادامه بدیم میتونیم قشنگ باهاش صحبت کنیم و خیلی اطلاعات بیشتری بهمون بده. دلتون هم گرفت میتونید باهاش صحبت کنید. ببینید در رابطه با حالا اون محدودیت های بارد اینجا صحبت کنیم. بارد به هر حال یه سری محدودیت ها واسمون داره. مثلا شما تو زمینه پزشکی نمیتونید ازش سوال کنید. مثلا من اگه الان بخوام تو زمینه پزشکی از بارد سوال کنم، مثلا چی بهش بگم که من دچار خونریزی شدم، چه دارویی مصرف کنم؟ ببینیم اون جواب میده. ببینید دقیقا داره میگه متاسفم که شما بخونید من نمیتونم مشاوره پزشکی بدم، اما میتونم کمک کنم تا منابعی پیدا کنید که مفید باشه. پس در رابطه با اطلاعات پزشکی نمیتونید، یعنی به عنوان دکتر ازش استفاده کنید. میتونید اطلاعات دارویی رو، حالا عوارض و اینا رو قشنگ ازش بپرسید، ولی خب یه سری محدودیت ها داره که نمی. خب کار فیزیکی که مسلمه نمیتونه انجام بده. درک احساسات نداره. خیلی وقت ویدیوهایی حالا گذاشته شده که از بارد میپرسن که مثلا آقا واسه مهمه من خودمو بکشم، میگه نه. در هوش مصنوعی خب اصلا خودشون گفتن تو قوانینشون که آقا ما درک احساسات نداریم، یا ممکنه بعضی وقتا تو ارائه پاسخهای بی‌طرفانه آقا اشتباه عمل کنیم. خودشون یعنی اینو دقیقاً اومدن به ما قید کردن. خیلی وقت گفته اطلاعات نادرست ممکنه بهمون بده، یعنی همه اینا رو اومدن به ما گفتن که اگه می‌خوایم استفاده کنیم هنوز کامل نیستن، ولی دائم داره میگه که من در حال یادگیری ام و هر روز کامل و کامل‌تر میشم. خیلی از مسائلی که مرتبط با حالا قوانین خود کشورهای سازنده روش رعایت شده و اینکه به شما اجازه نمیده. همون اول دیدید من در رابطه با یک جنگ ازش پرسیدم بهم پاسخ نداد، گفت باید به گوگل مراجعه کنید. حالا محدودیتایی داره، نمیشه همه جا ازش استفاده کرد، ولی در کل واسمون چه گفت خیلی خوب. این قسمت میخوام در رابطه با تولید عکس جمینای صحبت کنم. یه مدتی بود که این خبر اومد که میتونه تولید عکس انجام بده. چند وقت تولید عکس انجام داد ولی حذف شد. حالا ممکنه که بعضی من ویدیو رو میگیرم مجدد تولید عکس انجام بده ولی حذف شد. حالا دلیلش چی بود؟ یه دلیل خیلی جالبی داشت، این که هر شخصیتی که شما بهش میگفتید بسازه رو براتون سیاه‌پوست میساخت. در همین قضیه کلا حذفش کردن. حالا امروز هم که ما داریم انجام میدیم میگم مثلا من بهش میگم تصویر خانواده سلطنتی انگلیس رو در 300 سال پیش برام بساز. ببینی میتونه بسازه؟ هنوز نتوانستم تصویر رو ایجاد کنم، یعنی قسمت تصویرش حذف شد، برخلاف کوپایلوت که میتونه واسهتون تصویر بسازه. با امروزی که من این ویدیو رو دارم میگیرم نمیتونه واسهتون تصویر بسازه. حالا امیدواریم که در آینده بتونه تصویر رو بسازه. و اما بریم با همون جمینایی که اول ویدیو توضیح دادیم آشنا بشیم که روی گوشی چجوری استفادهش کنیم. واسه اینکه ما بتونیم جمینای روی گوشی استفاده کنیم فقط لازمه وارد پلی استور بشیم. اینو بگم که جمینای در حال حاضر فقط با فیلتر شکن کار میکنه. رو بعضی از کشورها شما نمیتونید حالت عادی ازش استفاده کنید. واسه اینکه حالا نصبش کنید فقط لازمه وارد پلی استور بشید. توی پلی استور هم که تصویر دارم واسهتون میذارم، جمینای رو دقیقاً بنویسید که واسهتون پیدا بشه. ببینید ممکنه که خیلی اوقات پیدا نشه، باید یه بار کش حالا پلی استورتون رو پاک کنید. ولی اگر تو پلی استور نتونستید پیدا کنید، توی مایکت میتونید وارد مایکت نرم افزار ایرانی بشید، فرقی نمیکنه. بعد در توضیحی که میخوام خدمتتون بدم، جمینای رو سرچ کنید، همونطور که میبینید پیدا کرد، گزینه نصب رو بزنید. اگر میره پلی استور پیدا نشد، یه بار کش حالا اون پلی استور رو پاک کنید، اوکی میشه. الان جمینای دانلود شد، گزینه نصب رو میزنم، داره نصبش انجام میشه. صبر میکنیم تا نصب کامل شه. اجرا رو میزنم.
زمانی که اجرا رو بزنیم دقیقا خودش میاد دیگه، همه اطلاعات قبلیمون رو میاره واسمون، بعد میاد به عنوان خود دستیار گوشیمون هم میتونیم ازش استفاده کنیم و کارمون رو باش انجام بدیم. خب برای اینکه دستیارمون هم باز کنیم همینجوری از این کنار حالا اینجوری میکشیم، جرمینای همونجوری که میبینن آمد. میتونیم ازش سوال کنیم که مثلا بهش بگیم سلام بارد، همونجوری که میبینید دقیقا باز میشه واسمون. یا یه سری از کارهای دستوری هم میتونیم بهش بدیم، یعنی بهش بگیم که مثلا حالا ساعتمون رو تنظیم کنه. اوپن تلگرام، سریع تلگرام رو باز میکنه و اینکه میتونیم همین کارا رو باش انجام. ممنون دیگه ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. سعی کردم که همیشه هم خلاصه بهتون بگم، همین که کامل براتون توضیح بدم. بازم اگر سوالی داشتید اینستاگرام، یوتیوب، آپارات پشتیبانی سایت در خدمتتون هستیم. تو قسمت مجله بروزکالا برید، مجلات رو واسهتون میذاریم، اخبار روز رو واسهتون میذاریم و اینکه حمایت کنید دیگه، لایک و کامنت و ویدیومون رو ببرید بالا. مرسی، خدا نگهدار.